خیلی بیشوری. ببخشید. گو خورشید میگی ببخشید. تو کنه کسی نه نفهمیدم سلام برای بچه حالتون چطوره؟ مستر موسی هستم و خیلی خوش اومدیم. یه کلیپ میخوام بریم روی این پله برقی که پشت سرمون می‌بینیم و یه دوری مخفی بگیریم، عدسه تو صورت مردم، البته به صورت فیک. یعنی من عدسه که میکنم اینو میذارم تو صورتشون، ببینیم ریاکتشون چیه. بریم ما هم یه کلیپو داشته باشیم. کامنت و سابسکرایب یادتون نره. لیتس گو. ببخشید. خیلی بیشوری. ببخشید. گو خورشید میگی ببخشید. تو کنه کسی نه نفهمیدم ببخشید. راضی میگم یه کلیپ یه دونه شوخی میکنم مردم بخندن به خدا. من شرمنده‌ام. یه لایک به دوربین نشون میدی، رضایت پخش بدیم ما پخش کنیم ویدیو رو. فقط برای شوخی بود، واقعا آب بود فقط. یه لایک میدی به دوربین ما پخش کنیم ویدیو رو. دمت گرم. مرسی.